درود بر شما. آزاده مبشر هستم از perfectyorenglish.net و این 25مین جلسه انگلیسی برای نشست‌های تجاریه. این جلسه پایانی این کتابه. Please open your books to page 53. Have you ever done business with people from any of the countries in this guide? If so, do you agree with the information given? آیا تا به حال با کسی که از یکی از این کشورهایی باشه که اینجا اومده بیزنس داشتید، تجارت انجام دادید، کار کردید با این افراد؟ اگر بله، if so، اگر اینطوره، اگر بله، آیا با اطلاعاتی که اینجا اومده موافقید؟ Mixing business and pleasure، این یعنی کار و تفریح رو با هم قاطی کردن. البته اصطلاح هم هست که معمولا میگن don't mix business with pleasure، یعنی کار و تفریح رو با هم قاطیش نکنید. یعنی جایی که قراره کار کنید، وقتی قراره تفریح کنید تفریح، اینا با هم قاطی نشه. Gone are the days when business was only carried out in offices and conference rooms. Gone are the days. ببینید باز هم جمله رو با فعل شروع کرده. به جای اینکه بگه the days when businesses was only carried out in offices and conference rooms are gone، اومده و اول فعل رو آورده. Gone are the days when business was only carried out in offices and conference rooms. پس به جای اینکه بگه the days when business was only carried out in offices and conference rooms are gone، این شکلی گفته. اینم یه ساختار هست برای اینکه رایتینگتون زیباتر بشه. پس اون زمانی که تجارت فقط توی ادارات و توی اتاق کنفرانس برگزار میشد رفته، تموم شده. Gone are the days. اون زمان رفته. دیگه اون زمان ها نیست. Now people mix business and pleasure in a range of settings. حالا دیگه مردم کار و تفریح رو در موقعیت‌های مختلفی با هم قاطی میکنن. But what are the rules of business entertaining in an international context? اما قوانینی که این وسط وجود داره چیه؟ یعنی وقتی در یک موقعیت بین المللی قرار میگیرید چه قوانینی وجود داره برای ترکیب کردن کار و تفریح؟ Here's a brief guide. یه راهنمایی کوتاه در اینجا اومده. چاینا، اولین کشوری که دربارش صحبت کرده چینه. In common with other Asian business cultures, the Chinese are keen on lavish business entertaining. In common with other Asian business culture. یعنی چینی ها درست مثل بقیه فرهنگ های تجاری آسیا، یعنی بقیه کشورهای آسیایی که تجارت میکنن، این فرهنگ رو دارن که چه کار کنن؟ They're keen on lavish business entertaining، که وقتی میخوان از شریک تجاری خودشون پذیرایی کنن خیلی لاویشلی این کار انجام میدن، با دست و دلبازی انجام میدن. و باز هم نگاه کنید جمله رو با نهاد یا فاعل شروع نکرده، نگفته The Chinese are keen on lavish business entertaining in common with other Asian business cultures. جمله سادهش این میشد. اومده اول گفته in common with other Asian business cultures و بعد گفته چه کسی؟ The Chinese. این هم یه شکل دیگه برای زیبا کردن رایتینگه. اگه میخواید روی رایتینگ هاتون کار کنید میتونید اینجوری الهام بگیرید. lavish هم به معنای دست و دل بازان است. entertain کردن به معنای پذیرایی کردنه. Large evening meals are very much on the agenda here. Here که میگه منظورش توی چینه. تو چین برگزار کردن وعده های غذایی عصر که وعده های مفصلی هم هستن، لارج هستن، خیلی رایجن. Expect your host to order enough to feed 12 people for a party of 6. شما میتونید از میزبانتون که شریک تجاری شماست انتظار داشته باشید برای 6 نفر آدم اونقدر غذا سفارش بده که اندازه 12 نفر باشه. یعنی برای سیر کردن 12 نفر آدم بس باشه. واسه 6 نفر آدم طوری غذا سفارش میده انگار 12 نفر. The meal will probably also consist of several courses. حالا اون وعده غذایی که میزبانتون توی چین براتون سفارش میده به احتمال زیاد، probably یعنی به احتمال زیاد، شامل کورس های مختلف میشه.
کورس غذا به چی میگن؟ به مثلا پیش غذا، به مثلا دسر. هر کدوم از اینها یک کورس غذا هستن. So it's a good idea to pace yourself and not eat too much early in the meal. To pace yourself یا اصطلاحه، یعنی به اصطلاح آهسته و پیوسته بودن، عجله نکردن. پس اون اولین کورس هایی که برای غذا براتون میارن عجله نکنید. Pace yourself. That said، حالا که این گفته شد، that said, good manners require you to leave lots of the food uneaten. رسم ادب اینه، good manners require you، رسم ادب اینه که بخش زیادی از غذاتون رو دست نخورده بذارید. 2 نقطه گذاشته که بگه چرا. Finishing off your food will send the insulting signal that your host has not ordered enough to satisfy your hunger. اگه کل غذا رو بخورید، این پیام توهین‌آمیز رو به مخاطبتون، به میزبانتون میده که به اندازه کافی غذا سفارش نداده که بخواد شما رو سیر کنه. It's not a bad idea to practice eating with chopsticks before making your business trip to China. خوبه که یه تمرینی بکنید قبل از اینکه برید چین. غذا خوردن با چاپستیک رو تمرین کنید. Your hosts will certainly appreciate your efforts to use them and you should avoid asking for European style cutlery if at all possible. اگه این کارو بکنید، میزبان‌های شما خوشحال میشن از این حرکتتون و بهتره که نخواهید ازشون که بهتون کاتلری، یعنی چنگال و کارت و اینجور چیزایی اروپایی براتون بیارن. مثلا اگر هم برفرض اون رستورانی جایی که دارید غذا می‌خورید هم چیزی داشته باشه، بهتره همچین درخواستی نکنید. ژاپن، کشور دومی که دربارش حرف زده ژاپنه. If you're doing business here, you can expect to be lavishly entertained after office hours by your host, who will pick up the bill for food and drinks. اگه توی ژاپن تجارت میکنید، میتونید این انتظار رو داشته باشید که after office hours، بعد از ساعت اداری، میزبانتون به صورت دست و دلبازانه ازتون پذیرایی کنه و هزینه غذا و نوشیدنی ها رو هم خودش پرداخت کنه. In the evenings, business is pretty much off the agenda, so don't expect to put the finishing touches to a deal over sushi. اینجا توی ژاپن عصرها، غروبها دیگه کار و تجارت و بیزنس و اینها تعطیله. off the agenda هست، یعنی توی دستور جلسه نیست. یعنی منظور اینه که تعطیله. برای همین هم انتظار نداشته باشید که وقتی دارید برفرض سوشی میخورید با شریک تجاریتون بخواید آخرین بخش های معامله‌ای که هنوز حالا تکمیل نشده اونجا سر سوشی ببندید، تمومش کنید. The last touches منظور این هست، یعنی یک معامله‌ای رو میخواید انجام بدید که بخشی ازش حرفایی هنوز نهایی نشده باقی مونده. سعی نکنید سر غذا اون حرفا رو نهایی کنید، تمومش کنید. اینجا دیگه عصر که میشه بیزنس تعطیله. What is firmly on the agenda, however, is drinking. اما اون چیزی که خیلی قطعی تو دستور جلسه بعد از ساعت اداری هست، نوشیدنه. منظور از دستور جلسه این نیست که حالا یه جلسه برگزار میشه. on the agenda که گفته میشه یه اصطلاحه، یعنی یک دستوریه که حتما انگار باید انجام بشه. And quite a lot of it. و خیلی هم می نوشن. خیلی نوشیدنی میخورن. Japanese business people can consume a good deal during an evening's after work partying and enjoy toasting one another. پس تجار ژاپنی معمولا این احتمال وجود داره در موردشون که وقتی بعد از کار، بعد از تموم شدن کار میرن خوشگذرونی کنن، پارتی کنن برای خودشون و لذت ببرن از برنامه عصرشون، کلی نوشیدنی میخورن و هی به هم دیگه به سلامتی میگن. If someone offers you a toast, be sure to return the compliment. حالا اگه این وسط یکی اومد و به سلامتی شما یه نوشیدنی رو بالا برد، حتما شما همون تعریفی که ازتون کرد رو برگردونید. حالا به سلامتی رو ما تو فارسی میگیم. این توست کردن لزوما به سلامتی نیست. به شما یه چیزی میگن، یه تعریفی ازتون میکنن و چیرز میگن و نوشیدنیشون رو میخورن. شما هم باید یه چیزی در مورد اونها بگید. مؤدبانش اینه توی ژاپن. شما هم یه تعریفی از اونها بکنید. Return the compliment.
Karaoke is an especially popular activity for entertaining business contacts. یکی از فعالیت‌های خیلی محبوب برای پذیرایی کردن از شرکای تجاری کاریوکیه. If you are taken to a karaoke bar, the golden rule is to take part. اگه شما رو بردن به یک بار کاریوکی، یعنی این جایی که نوشیدنی سرو میشه و کاریوکی اجرا میکنن، the golden rule، قانون طلاییش این هست که شرکت کنید، توی کاریوکی شرکت کنید. It's important to show your hosts that you're a good sport. خیلی مهمه که به میزبانتون نشون بدید آدم good sporty هستید. good sport یک اصطلاح از ورزش میاد. معمولاً اگه توی کانتکست ورزشی باشه به کسی میگن که وقتی مثلا میبازه یهو شروع نمیکنه به عربده کشی و فحش دادن و این حرفا. وقتی میبازه مؤدبانه میبازه، با لبخند کنار میره. اما خب توی کانتکست های دیگه معانی دیگه ای میده. در کل به آدم خوشمشرب، آدم مؤدب میگن good sport. پس اینجا مهمه که به میزبانتون نشون بدید good sport هستید، آدم مؤدب و خوشمشربی هستید. ضد حالبازی در نمیارید که مثلا بهتون بگم بیا بخون کاریوکی بار هست بگید نه من نمیخونم این حرفا. Even if your singing voice is not exactly your strong point. یعنی حتی اگه صداتون برای خوانندگی صدای خوبی هم نیست، حتی در این صورت هم بهتر هست که به مخاطبتون نشون بدید good sport هستید، آدم باحالی هستید، حاضرید بخونید حتی اگه صداتون خوب نیست. چرا؟ چون از شما دعوت شده بردنتون به یک کاریوکی بار. پس این کار رو انجام بدید. بریتانیا. Forget breakfast meetings. اینجا که میاید دیگه جلسات تجاری در زمان صبحانه رو فراموشش کنید. They're deeply unpopular even in forward-looking London. این جلسات تجاری که سر صبحونه برگزار میشه اینجا حتی توی لندن که خیلی بروز و پیشرو هست محبوب نیست. The British prefer to do business over lunch or on occasion dinner. بریتانیایی ها ترجیح میدن که تجارت رو سر نهار یا گاهی وقتا شام حتی انجام بدن. The latter یعنی دومی. Latter meal کدومه؟ شام. The latter meal is however usually reserved for pleasure. البته معمولاً این مورد دوم یعنی وعده شام رو میذارنش برای لذت بردن و تفریح. Allowing business contacts an opportunity to get to know each other a little better. تا این شکلی شرکای تجاری با همدیگه بیشتر آشنا بشن. So don't expect to talk shop over your lamb cutlet and trifle. پس انتظارش رو نداشته باشید که برای شام وقتی براتون مثلا کتلت ببره و ترایفل میارن که نوش جون کنید بخواید درباره کار صحبت کنید. To talk shop یه اصطلاحه، یعنی درباره کار صحبت کردن. مثلا یه نفر خیلی همش درباره کارش صحبت میکنه، میتونید بهش بگید stop talking shop. Stop talking shop. اینقدر درباره کار صحبت نکن. You always talk shop. تو همش درباره کارت صحبت میکنی. One after hours venue where business and pleasure can be mixed is the pub. یکی از جاها venue به محل برگزاری یه مراسم گفته میشه. یکی از محلهایی که به اصطلاح کار و تفریح رو میشه با هم ترکیب کرد after hours یعنی بعد از ساعت کاری معمول میشه این کار رو کرد. پاب هست. پاب همون معادل آمریکایی بار هست، جایی که شما میرید نوشیدنی بهتون سرو میشه، میتونید برقصید گاهی و بعضی غذاهای فست فودی هم اونجا ارائه میشه که معمولا توی بارها توی پاب ها کیفیت غذا خیلی عالی نیست چون اونجا معمولا مردم برای نوشیدن میان. Going to the pub is something of a national pastime. پس رفتن به پاب، رفتن به بار یکی از سرگرمی‌های ملی در بریتانیا است. No less so among business people than the population as a whole. و به همون اندازه که جمعیت کلا بریتانیا مردم عادی دوست دارن برن به پاب، بیزنسمن ها هم همین رو دوست دارن اونجا وقت بگذرونن بعد از ساعت اداری. If your British business contacts take you to the pub, be prepared to drink the British version of drinks. اگه شرکای تجاری شما رو بردن به یک پاب، آماده باشید که نسخه بریتیش نوشیدنی هایی که میشناسید اونجا بخورید.
Expect something a little different from the light, refreshing ones you may be used to. انتظارش رو داشته باشید که چیزی که بهتون میدن متفاوت باشه با اون چیزی که بهش عادت دارید. شما به چی عادت دارید؟ احتمالاً نوشیدنی هایی که سبک هستن و ریفرشینگن، وقتی میخورید سر حالتون میکنن. اما انتظارش رو داشته باشید که نوشیدنی هایی که اینجا بهتون تعارف میشه این شکلی نباشه. British drink, warm and flat, is an important national product. حالا نوشیدنی های بریتیش warm and flat هستن. warm and flat متضاد cool and fizzy میشه. warm میشه گرم، flat هم یعنی صاف. تخت. حالا واسه چی میگن؟ برای اینکه متضاد نوشیدنی هست که فیزی باشه. فیزی به نوشیدنی میگن که گازدار باشه، چون حباب میاد روی سطح مایع دیگه سطحش تخت نیست. پس نوشیدنی های عادی مثلا آمریکایی که cool and fizzy هستن، خنکن، گاز دارن، اینجا پیدا نمیشه. اینجا warm and flat'ه، هم گرمه بدون یخ و اینها سرو میشه، همین که فلته، گازدار نیست. is an important national product. نوشیدنی های این شکلی به اصطلاح محصولات مهم ملی هستن در اینجا. Make sure to try it before moving on to something a little more drinkable. پس حتما قبل از اینکه برید به سراغ نوشیدنی که قابل نوشیدن تر باشه از اینها هم امتحان کنید. USA آمریکا. Breakfast meetings where business is mixed with smoked salmon and scrambled eggs have become pretty popular here in recent years. در سالهای اخیر توی آمریکا برگزاری به اصطلاح صبحونه، یعنی نشست تجاری که تو صبحونه برگزار بشه، سر صبحونه درباره کار تجارت صحبت کردن خیلی معمول شده، خیلی رایج شده که صبحونه برگزار بشه که توش scrambled eggs بهتون بدن، یعنی تخم مرغ نیمرویی که همزده شده، و smoked salmon بهتون بدن، ماهی سالمون دودی، و همچنان که مشغول خوردن اینها هستید درباره بیزنس هم صحبت کنید. این خیلی محبوب شده در سالهای اخیر توی آمریکا. If you're invited to one, set your alarm clock for an early rise. Such meetings often get underway as early as 7 a.m. اگه به یک همچین نشست تجاری سر صبحونه دعوت شدید، ساعتتون رو تنظیم کنید که زود از خواب بیدار بشید، چون یه همچین نشست‌هایی اغلب اوقات get underway یعنی خیلی زود شروع میشن. As early as 7 a.m. یعنی به زودی مثلا 7 صبح. Expect to discuss a lot of business over your breakfast. این انتظار رو باید داشته باشید که سر صبحونه کلی درباره کار صحبت کنید. Business people from the US are also keen on after hours entertaining. پس شرکای تجاری توی آمریکا هم علاقه‌مند هستن بعد از ساعت اداری پذیرایی کنن از شما. It's not unusual to receive an invitation to have an evening meal with a business host at his or her home. پس این اصلا عجیب غریب نیست که میزبان شما رو دعوت کنه خونه خودش که شب شام مهمونش باشید. If you receive an invitation like this, remember to turn up punctually. punctually یعنی سر موقع، سر وقت. اگه یه همچین دعوتی از شما شد، یادتون باشه حتما سر وقت اونجا حاضر باشید. You can also expect a tour of your host's home before the evening gets underway. میتونید حتی انتظارش رو داشته باشید قبل از اینکه به اصطلاح اون مراسم عصر به شکل رسمی شروع بشه، میزبان شما رو ببره جاهای مختلف خونش رو بهتون نشون بده. این اصلا عجیب غریب نیست. Bring flowers or a bottle of drink. اگه به یه همچین مهمونی دعوت شدید، یا گل ببرید یا یه بطری نوشیدنی. Over to you. After a meeting is finished, do you prefer to socialize with your business partners over a drink in a pub, or would you rather take them to a cultural event such as the theater? حالا نوبت شماست. بگید که وقتی یک نشستی تموم میشه، آیا ترجیح میدید که با شرکای تجاریتون معاشرت کنید به این شکل که با هم دیگه نوشیدنی توی یک بار بخورید، یا اینکه ترجیح میدید اونا رو ببریدش به یک مکان فرهنگی مثل تئاتر؟ میتونید در این باره صحبت کنید، صداتون رو ضبط کنید، ارسال کنید که تصحیح بشه. Can you offer advice about socializing with people from other cultures that you have worked with? با آدم‌هایی از فرهنگ‌های دیگه کار کردید که بتونید درباره این که چطور میشه باهاشون تجارت کرد توصیه‌ای، نصیحتی ارائه کنید؟
What advice would you offer a visitor to your country about the after-hours business culture? اگه یک کسی، یک بیزنسمنی، بیزنسومنی بخواد به کشور شما بیاد، اینجا ایران، و سوالش این باشه که فرهنگ معاشرت بعد از ساعت اداری بین شرکای تجاری چطور هست، شما چه جواب میدید؟ چه توصیه‌ای بهش میکنید؟ Now please go to page 54. Page 54 and 55 are the last pages of this book. این هم آخرین صفحات کتاب. Test yourself. اینجا یه جدول داریم. جدول برای به اصطلاح آزمودن خودتون. across داریم و down. across ها کدوم ها هستن؟ across ها افقی ها هستن و down ها عمودی ها هستن. در هر مورد یه جمله هست، یه جای خالی داره. جای خالیش رو باید توی جدول تکمیل کنید. Please do this on your own, then check with me. Alright, اول میریم به سراغ across، به سراغ افقی ها. Number 1, another word for prepare. یک کلمه دیگه که به معنای prepare، به معنای آماده کردن هست و توی درس ها، توی 6 فصل این کتاب یاد گرفتید چی بوده؟ به این جمله دقت کنید. I'll blank که میگم یعنی جای خالی. I'll blank a quotation for you and send it to you by Friday. 2 words. اینجا گفته 2 words یعنی از 2 کلمه تشکیل میشه و بعد نوشته for 2 یعنی کلمه اول 4 حرف داره، کلمه دوم 2 حرف داره. میشه draw up. D-R-A-W و بعد up. U-P. I'll draw up a quotation for you and send it to you by Friday. من یه پیش فاکتور براتون آماده میکنم و تا جمعه براتون میفرستمش. 4. If I come to your team meeting at 10 a.m. blank, I be able to leave at midday? میشه would. W-O-U-L-D. اگه بیام به جلسه تیم شما ساعت 10 صبح، آیا قادر خواهم بود که تا ظهر از جلسه خارج بشم؟ Number 8. To hold a meeting later than originally planned. اگه بخوایم یه جلسه ای رو دیرتر از اون زمانی که در ابتدا برنامه ریزی شده بود برگزار کنیم، چه کلمه‌ای به کار میبریم؟ توی این جمله. Unfortunately, I can't make our meeting on Tuesday. Could we blank the meeting to Wednesday? میشه postpone. به معنی به تعویق انداختن. متاسفانه من نمیتونم در جلسمون روز سه‌شنبه شرکت کنم. میتونیم بندازیمش برای چهارشنبه. Number 9. Another word for badly. یک کلمه دیگه که معنی badly میده. Sales performed very blank here. میشه poorly. P-O-O-R-L-Y. فروش در اینجا بسیار بد اجرا شد. یعنی فروش خوب نبود. Number 10. Another phrase for let's finish our meeting now. یه عبارت دیگه که معناش اینه که بیایید الان نشستمون رو تمومش کنیم، به پایان برسونیم. Let's blank things up here. میشه wrap. W-R-A-P. بیایید همه چی رو اینجا ببندیم، تمومش کنیم. 13. To support emotion. برای اینکه یک پیشنهادی رو ازش حمایت کنیم چه کلمه‌ای رو به کار میبریم؟ I'll blank that. میشه second. S-E-C-O-N-D. همون سکندی که معنی دوم هست اینجا در نقش فعل به کار میره. I'll second that. یعنی موافقم. And now number 14. To start a discussion. برای اینکه یک بحثی رو شروع کنیم. Who wants to get the ball blank? میشه rolling. R-O-L-L-I-N-G. Who wants to get the ball rolling? تحت لفظش یعنی کی میخواد این توپو بندازه قل بده. منظور اینه که کی میخواد بحث رو شروع کنه. And 16. The opposite of I think you're absolutely right. متضاد این جمله چی میشه؟ جمله I think you're absolutely right. من فکر میکنم تو 100% قطعا درست میگی. کاملا حق باهاته. متضادش میشه I completely blank. I completely disagree. D-I-S-A-G-R-E-E.
Number 20. To reject an offer or suggestion. برای اینکه یک پیشنهاد یک توصیه‌ای رو رد کنید چی میگید؟ I'm afraid I won't be able to blank you up on that. میشه take. T-A-K-E. I'm afraid I won't be able to take you up on that. این یعنی که باتون موافق نیستم. با این پیشنهادتون موافق نیستم. نمیتونم بپذیرم. 21. The voice quality is terrible. وضعیت صدا، کیفیت صدا افتضاحه. The voice quality is not really up to blank. جای خالی میشه standard. S-T-A-N-D-A-R-D. up to standard یعنی کیفیت صدا خیلی عالی نیست. یک شکل مؤدبانه است. برای اینکه بگیم افتضاح نیست خیلی بده، میگیم خیلی عالی نیست. Number 22. A group of people who work together in a department. یک گروه از آدم‌هایی که توی یک دپارتمان با هم کار میکنن. بهشون چی میگیم؟ Every Tuesday, all the people in my department get together for a quick team meeting. میشه team. T-E-A-M. هر سه شنبه همه کسایی که توی دپارتمان من هستن با هم جمع میشن که یک نشست تیمی داشته باشن. Number 23. Explaining why something has happened. برای اینکه توضیح بدیم یه چیزی چرا رخ داد. I think this was as a blank of some bad planning on our part. میشه result. R-E-S-U-L-T. همه این جملات رو تو این 6 فصل داشتیم. I think this was as a result of some bad planning on our part. من فکر میکنم این به خاطر برنامه‌ریزی بدی بوده که ما داشتیم. Number 25. An estimate, not an exact amount. وقتی که میخوایم یه چیز تخمینی بدیم، عدد و رقم دقیق نباشه. مثلا, can you give me a blank idea of how much this will cost? میشه rough. R-O-U-G-H. Can you give me a rough idea of how much this will cost? میتونی به صورت تخمینی حدودی به هم بگی که این چقدر هزینه داره؟ حالا میریم به سراغ عمودی ها. Down. Number 2. Another word for schedule. یا تلفظ بریتیشش میشه schedule. یک کلمه دیگه برای برنامه ریزی کردن، در واقع زمانبندی یک برنامه رو مشخص کردن میشه Could you blank a meeting with the marketing assistant for next Tuesday? کلمش میشه arrange. Could you arrange a meeting with the marketing assistant for next Tuesday? میتونی یه برنامه‌ای بذاری برای اینکه سه شنبه هفته دیگه با دستیار بازاریابی ملاقاتی داشته باشیم. Number 3. To speak when somebody else is speaking. وقتی که یه نفر در حال صحبت هست بخواید حرف بزنید، در واقع توی حرفاش بپرید، چی میگید؟ Can I blank here? Can I interrupt here? I-N-T-E-R-R-U-P-T. برای arrange هم میشه A-R-R-A-N-G-E. interrupt یعنی وسط حرف کسی پریدن، حرفش رو قطع کردن. Can I interrupt here? میشه میونه کلمتون یه حرفی بزنم. Number 5. Another way to say examine. یه کلمه دیگه برای اینکه بگیم examine برای بررسی کردن. مثلا Our objective today is to blank the new advertising campaign. بعد توی پرانتز گفته 2 words for 2. از 2 کلمه تشکیل میشه. کلمه اول 4 حرفه، کلمه دوم 2 حرفه. میشه look at. Look at. پس our objective today is to look at the new advertising campaign. هدف ما امروز این هست که کمپین تبلیغاتی جدید رو بررسی کنیم، بیازماییم، مورد بررسی قرار بدیم. Number 6. Dan یا حالا هر کسی دیگه can't come to the meeting و Dan یا هر کسی دیگه has sent his جای خالی. Dan نمیتونه بیاد به جلسه و جای خالی رو فرستاده. چی میشه؟ Apologies. Has sent his apologies. A-P-O-L-O-G-I-E-S. یعنی عذرخواهی کرده. Number 7. May I blank Tim McCarthy to you? Tim, this is Charlotte Bone. جای خالیش میشه Introduce.
INTRODUCE. اجازه هست تیم مکارتی رو بهتون معرفی کنم. تیم ایشون شارلوت بون هستن. Number 11. To change the time. و اینکه زمان رو تغییر بدید چی میتونید بگید؟ Can we blank our meeting؟ میشه جلسمون رو جای خالی کنیم؟ جای خالی چی میشه؟ Reschedule یا reschedule. RESCHEDULE. یعنی میشه جلسمون رو زمانش رو تغییر بدیم. I'm afraid I won't have time on Tuesday after all. متاسفانه سه‌شنبه وقت ندارم. Number 12. To make a democratic decision. وقتی که میخوایم یک تصمیم دموکراتیک بگیریم میگیم Right, let's put this to a vote. Vote به معنی رأی هست. Let's put this to a vote. یعنی بیاید این رو به رأی بذاریم. VOTE. Vote. Number 15. The written record of a meeting. ثبت نوشتاری یک نشست. چی میشه؟ Have you got a note of that for the blank Mrs. Michaels؟ جای خالیه 15 میشه minutes. MINUTES به معنی صورت جلسه. Have you got a note of that for the minutes؟ آیا این رو برای صورت جلسه یادداشت کردید؟ Number 17. A person in control of more formal meetings. وقتی جلسه‌ای نشستی رسمی باشه، کسی که کنترل اون جلسه رو به دست داره بهش چی میگیم؟ A blank should finish the meeting on time even if a decision hasn't been reached. میشه chairperson. CHAIRPERSON. A chairperson should finish the meeting on time even if a decision hasn't been reached. رئیس جلسه باید جلسه رو سر وقت گفته شده به پایان برسونه حتی اگه تصمیمی گرفته نشده باشه. تا اون زمان تصمیمی گرفته نشده باشه. یعنی حتی اگه یه سری مسائل ناتمام نیمه کاره مونده باشن باید جلسه رو سر ساعت مقرر تمومش کنه. Number 18. Another word for say something about. یک کلمه هست که به معنای say something about به معنای گفتن چیزی درباره چیزی. چی میشه؟ مثلا does anyone want to comment on that؟ کسی هست در این باره نظری داشته باشه درباره چیزی گفتن یعنی نظر دادن. Comment. COMMENT. 19. Another way to say let's start now. یه راه دیگه برای اینکه بگیم بیایید الان شروع کنیم. Let's get blank to business. میشه down. DOWN. Let's get down to business. بیایید شروع کنیم. And the last one. 24. The list of topics to be discussed in a meeting. فهرستی از موضوعاتی که قرار هست توی یه جلسه درباره‌شون صحبت بشه. Colin has asked me to drop a quick agenda. AGENDA. یعنی دستور جلسه. کارین از من خواسته که یک دستور جلسه رو فوری آماده کنم. Draw up که به معنی prepare کردن، آماده کردن بود. این آخرین جلسه انگلیسی برای نشست‌های تجاری بود. کلاً 25 جلسه است و میتونید همه جلسات رو به صورت رایگان اگر از یوتیوب تماشا میکنید توی پلیلیست انگلیسی تجاری ببینید. اگر از آپارات تماشا میکنید از لیست پخش انگلیسی تجاری و اگر از سایتمون هست بخش نمونه کارها و توی اینستاگرام هم توی هایلایت انگلیسی تجاری. و اینکه بتونید از این سری ویدیوهای انگلیسی تجاری به خوبی استفاده کنید باید انگلیسی عمومیتون خوب باشه. انگلیسی عمومیتون رو میتونید از طریق کتاب‌های متد مختلف مثل امریکن انگلیش فایل تقویت کنید و میتونید به فایل‌های امریکن انگلیش فایل از طریق وبسایتمون دسترسی داشته باشید به آدرس perfectyorenglish.net. اگه وارد سایت شدید از بخش از اینجا شروع کنید کارتون رو شروع کنید. متشکرم که تماشا کردید یا گوش دادید. موفق باشید و بدرود.